سلام به شما. امروز میخوایم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم به 2 مفهوم کلیدی عرفانی که تو منابع شما بهشون اشاره شده. یکی انسان کامل کیه واقعا از دید عرفا؟ چرا انگار از این بازی‌های قدرت و سیاست خودش رو کنار میکشه؟ و بعدش میریم سراغ اون ایده بنیادی‌تر، یعنی وحدت وجود. آماده اید اینا رو با هم واکاوی کنیم؟ سلام عرض میکنم. حتما اینا مفاهیمی هن که خب نگاه آدم رو به کل هستی و جایگاه خودش تو این دنیا یه جورایی عوض میکنه. منابعی هم که داریم به نکته جالبی اشاره میکنن. از دیدگاه انسان کامل این درگیری‌های سیاسی روزمره خب ممکنه خیلی هم مهم به نظر نرسه. شاید بشه گفت شبیه اون آمپولیه که باید به یه بچه گرویون زد. ناخوشاینده ولی خب گاهی لازمه برای سلامتیش. یعنی چی؟ یعنی کلاً بیخیال میشن، دخالت نمیکنن. آخه اگه بی‌عدالتی باشه چی؟ ببینید طبق این نگاهی که توی این متون هست، دخالت مستقیم اونجوری که ما فکر میکنیم خیلی به ندرت پیش میاد، خیلی نادر، فقط توی شرایط خیلی خاص. مثلا منابع اشاره میکنن وقتی بیشتر مردم، مثلا بیش از نصف جامعه، واقعا دنبال اون حقیقت عرفانی باشن، یا مثلا یه ظلم خیلی آشکار و فاحش به یه عارف یا صوفی بشه. عجب، پس خیلی محدوده. آره، اما نکته کلیدی ترش اینه که این انسان‌های کامل معمولاً شناخته شده نیستن، یه جورایی رند هستن. رند یعنی چی دقیقاً اینجا؟ یعنی یه زیرکی خاصی دارن. ظاهرشون ممکنه خیلی معمولی باشه، حتی گاهی غیر منتظره. اون حکمت درونشون رو راحت نشون نمیدن. ممکنه تو هر لباسی، هر جایگاهی پیداشون کنید. حتی شاید تو دربار دشمن یا یه جایی که اصلا فکرش رو هم نمی کنید. پس اون دخالت نکردن که گفتید معنیش بیعملی نیست لزوماً. دقیقاً. عملشون از یه جنس دیگه است. پنهانتر، نامحسوستر شاید. این خیلی جالبه. اینکه قدرت واقعی میتونه این شکلی عمل کنه، پنهان و شاید جایی که اصلاً انتظارش نیست. و این نگاه به عملکرد انسان کامل انگار ریشه توی جهانبینی عمیق‌تر داره. اینجاست که میرسیم به اون مفهوم دوم تو منابعتون، وحدت وجود. این دیگه دقیقاً چی میگه؟ آره دقیقاً. این دیگه میره تو عمق قضیه. ببینید نگاه رایج ما معمولاً اینه که خدا خالق ما مخلوقیم. یه جور جدایی هست. اما وحدت وجود اونطور که تو این متون اومده میگه همه چیز، یعنی کل هستی، فقط یه تجلیه، یه بازتاب از یه حقیقت واحده، اون ذات الهی. اینجوری نیست که یه خدای جدا از ما رو یا چیزا رو خلق کرده باشه. نه، همه چیز از خودشه و در خودشه. مثلا موجهای دریا رو در نظر بگیرید. موج که چیزی جدا از دریا نیست، درسته؟ یه حالتی از خود دریاست. آها، یکم انتزاعی هنوز. مثال دیگه ای هست که ملموس‌ترش کنه؟ اون مثال نقطه تو منابعتون چطور بود؟ آره، اون مثال خوبیه برای تقریب به ذهن. فکر کنین یه صفحه سفید دارین، یه قلمم با جوهر سیاه. اون جوهر، اون ماده سیاه همون یه چیزه. خب حالا شما با همون جوهر میتونین بنویسین خدا، میتونین بنویسین گل، میتونین بنویسین شیطان یا خار. کلمه ها فرق میکنن، ظاهرشون، معنیشون برای ما متفاوته، ولی در اصل، در ذات همه از چی درست شدن؟ از همون یه جوهر، از همون نقطه های سیاه. پس هیچ کلمه ای نیست که از چیزی غیر از اون جوهره باشه. دقیقاً. وحدت وجودی ها میگن کل هستی همینه. همه چیز با همه این تفاوت‌های ظاهری که ما می‌بینیم، فقط جلوه‌های مختلف، شؤونات مختلف، همون یه حقیقت واحدن. هیچ چیز واقعاً جدا نیست. وایسید ببینم. پس اگه اینطوریه، اگه همه چیز تجلی اون یه حقیقت واحده، پس این تقسیم بندی‌های ما چی میشه؟ خوب و بد و پاک و ناپاک، دوست و دشمن، اینا چی؟ آفرین، دقیقاً زدید به هدف. یکی از پیامدهای اصلی این دیدگاه همینه، به چالش کشیدن این دوگانگی‌های مطلقی که ما تو ذهنمون داریم. مثالی که تو این متون هست داستان حضرت موسی و آسیه همسر فرعونه. آسیه همسر فرعون؟ بله، طبق اون روایت عرفانی آسیه خودش یه عارف بزرگ بوده در قلب دربار فرعون و موسی بعداً انگار متعجب میشه که چطور اون منبع معنویت، اون راه حل، تمام مدت اونجا
تو مرکز به اصطلاح دشمنی بوده، ولی اون بیرون داشته دنبال راه حل میگشته و درگیر بوده. عجب داستانی. پس پیامش اینه که اون حقیقت واحد ممکنه جایی باشه که ما فکر میکنیم شر مطلقه. یه همچین چیزی. یعنی نگاه وحدت بین از این تقسیم بندی‌های ظاهری ما فراتره. حقیقت میتونه به شکلی تجلی کنه که ما با نگاه دوگانه بینمون نمیفهمیمش یا حتی قضاوتش میکنیم. پس درک این وحدت فقط با عقل و منطق معمولی جور در نمیاد انگار؟ همینطوره. این متون خیلی تأکید میکنن که فهم این وحدت یه چیزی فراتر از حواس پنجگانه و حتی استدلال عقلی متعارف میخواد. ازش به عنوان شهود، بصیرت یا یه جور دیدن با چشم دل یا دیدن با روح اسم میبرن. یه دریاست مستقیم انگار که لزوماً تو قالب کلمه و مفهوم عقلی هم نمیگنجه شاید. آره. و این نگاه خب اون قضاوت‌های سریع ما رو که فقط بر اساس ظاهر و این دوگانگی ها شکل گرفته خیلی جدی زیر سوال میبره. خیلی خب، پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم از بحث امروزمون که از دل منابع شما بیرون اومد، اول فهمیدیم که انسان کامل از دیدگاه عرفانی لزوماً اون شخصیت پرسر و صدای سیاسی یا اجتماعی نیست. اغلب پنهانه، رنده و تأثیرش نامحسوسه. این خودش تصور ما از قدرت رو عوض میکنه. و دوم، رفتیم سراغ وحدت وجود. اینکه همه چیز بازتاب و تجلی یک حقیقت واحده و این نگاه این دوگانگی‌های رایج ما مثل خوب و بد، دوست و دشمن رو به چالش میکشه و ما رو دعوت میکنه به یه نگاه عمیق‌تر، شاید یه نگاه شهودی‌تر. دقیقاً. و شاید یه سوال خوب که برای شما و مخاطبان باقی بمونه تا بهش فکر کنید اینه: اگه قبول کنیم که درک این وحدت عمیق بیشتر از راه شهود یا اون دیدن با روح ممکنه، نه صرفاً با عقل و حواس ظاهری، اون وقت چطور میتونیم تو این شلوغی زندگی روزمره، تو این همه دوگانگی که دور و برمون هست، این نوع نگاه وحدت بین رو در خودمون پرورش بدیم یا حداقل یه قدم بهش نزدیکتر بشیم؟ این پرسشیه که خب این متون عرفانی برای شما باقی میگذارن تا باهاش کلنجار برید و شاید مسیر خودتون رو توش پیدا کنید.